بسم الله الرحمن الرحیم. به الله پاک نام عرض سلام و خسته نباشید خدمت شما گندوی کام پایگاه اطلاع رسانی معیار جلی. من محمد بلوچیان آتکگن روستای توجی ای توابع بخش بنت شهرستان نیکشهر. یه واجه که منی پهناتا وشتاتا شورای روستای یه واجه با تا گشتر و معرفی کن. سلام علیکم واجه. و علیکم السلام. من شاهنظر شاوزیان شورای روستای توجی. و شاوزه شمی روستا مشکل چیزی هست؟ مهمترین مشکل شمی روستای چی هم؟ واجه می مشکل باز هم. می اولی مشکل که مشکل آب، دومی مشکل جاده، سیمی مشکل که می لوگ باستگا نیمه کارن تو نیم تمانه دگارن و ما سک مشکل باز ہیں پہ ادارہ هم باز جا رابطه یہ رئیس و ماستر آتکگن تو گمای سر هنجتا ما رابطه بله می کار همه گما نیمه کار مانتگن. درسته. ولی گندوی کام آشمارن روستا چارنگ و متقاضیان خبر کنه. سلام علیکم واجه. با تو معرفی کن پر ما میبینندم. سلام علیکم واجه. ما عمل بلوچیان واجه یه سال 98 یه لوک شروع بیتگم ما همکاری کتا پایا جتگم یه بنده خدا دیگه رابطگم دیگه هیچ خبری نیست. ما خانواده 6 نفریه می لوک یه اتاق ما راه پشتی سیما حتی نیه دیگه یه لوک کپر پیشکیه الان دیگه هیچ خبری نیستن کلا نیام هیچ سری هنه جنم نزانه چه به چیه. بله شما هم بینندگان عزیز اشکو واجه بلوچی تی مشکل هستن گوشتی شما هم چه پشت سر هم بگیندگه یا اتاقی ها یا خانواده 6 نفری اینا زندگی کن آشپزخانه ای هم یا پیشی لوگه یه اسکلت هم سال 98 آتکا باستگن خدا خیر بده آ پیمانکار آ ناظر آ مسئول دیگه اصلا پیگیری نکنن کلا یا که نزدیک نیه. یه واجه بلوچی یه اسکلت و یه بلوک پیمانکار ارتگن شان کیسش تورکاین واجه یه اسکلت ما تی جوا هزینه کارگری که پول انداخته بستگان ته و بلو پیمانکار ارتگم دیگه خبری نیه. الان دو ابزون کیسه چیه ما یه 3 سال ها چه گرفتار هم لگانه. درسته. خیرش میده از نکن ببخشید با اجازه بود. منتوارن ششما گندوی که اشکنوی که پایگاه اطلاع رسانی معیار جلی ما هرچه ادامه وقتی تورگا آد کن واجکار لوگا شان هرچه مشکل هست یه واجکار وقت پماشما معرفی کن. سلام علیکم. و علیکم سلام واجه. من حامد شاوزیان یکی متقاضیم واجه هنچه شما مگندگت یه اسکلتان گنده یه اسکلت ما وقت هشر و مدد این کتا جواممان جمع کتگن گبراتان شما پا زور پا هزار بدبختی گبته بسته اول سرا پیمانکاری نیسته دیگه کسی قبول نکوشان بزیری پا اسکلتان بنده که شرکه وقت بندی دیگه ما هنچه مجبور بیتیم و هشر مدد کنه شان بنده و هنچه مگندگت یه اسکلتان یه بلوک هم پیمانکار یا ارتگن تو همه سال 98 یه بلوک ارتگن دیگه نیمون آبی کتا گوشتی که آب نیه آب الان الحمدلله بارندگی بیتا الان شکر می کورا آب ها یه چه ما پاک آب ها بل بازم کسی می جوابگو نه و شاوزه حقا ادام بیای پیمانکار مسئول کسی بیای گوا پیمانکار گوا شما همکاری کنه شما تا چه حد تونه گوا پیمانکار و گوا ها همکاری کنه که شما لوگ زیتت به حالا تمام بیان چون شما مگوشه که شما آب اصلی ہیں 3-4 ماه آب ها دیگه خوش سالی بی آب نبی شما چه همکاری حاضری گوا پیمانکار کنه حقا بیش می کارا شرکن ما چیزی که در حد و توان ما انشالله پوتی توانایی انجام بده. من یه دانشجویم و لوگی هم منانیه یه خانواده 4 نفریم گوتی ما پتام از زندگیم. شما آشپز شی؟ می آشپز هنچو مگندگ تیا همیشه ما را آشپزی هنیه آتوریم ولی انشالله اگه کسی بید ما حاضرین خرجی هم وقت بدن ما کل چیزان و قبول کنیم بلکه یکی بیت می جوابگو بی بله واجه هنچه که مشمی براتاک و گوشی ما حاضرین و همکاری بکنه فونداسیون جتگن پیمانکار گوشی ما خرج و داتا برین تا آخری بهره بگنده برنامه ایگا.
یه واجه که منی پهناتا وشتا تا معتمدن یکی معتمدای روستای توجیه واجه واتا پر ما معرفی کن. تاجوای شاوزه‌ای هستم. واجه شاوزه‌ای موقعی که سیلات 3 سال پیش سیلات دیگه درو ارگان آت کم به کمک مردم رستن شما بگوشید ارگان آت کم شما کمک کتا بنیاد مسکن استاد باسازی اشتبارکان شما لوگان کاربار پکوین ما را هیچ کمک نکته یا اما 98 تا آت کن اما مثلا آت کن کمک کنه همی اسکلت مقوا اینگر آنگه کمک تیم بچه بچک همی اسکلت باسیان تو رابطه هم دیگه خبری یه اسکلت شما گو پولوا باستگان ها یه گو پولوت یه باسیان لوگ ظاهر مشین پشتا گلی همی سیلا چندتا همی سیلا چند تا ها چون که معتمد روستا واجه شاوزه‌ای مگوشگن که یه لوگ یا که همی متقاضی آن لوگن یهشون یه لوگ اسکلت چوشن آ سیلی چوشن ولی واجه ها مشین برنامه به پایان رسید تا دیگه موقع دیگه برای برنامه بگیرین شما را به خداوند بزرگ سپاریم.